سلام، نیلوفر اجرایی هستم، نوازنده و مدرس ساز سنتور. با جلسه ششم آموزش سنتور با شما همراه هستم. قبل از اینکه بپردازیم به مباحث جلسه ششممون، بگم که حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید. خب، همون جور که میدونید 5 جلسه رو ما با همدیگه پشت سر گذاشتیم، کلی تمرین با همدیگه انجام دادیم درباره کار با مترونوم و چندین تا تمرین برای اجرا همراه با مترونوم با همدیگه کار کردیم، کشش نوت‌ها رو فهمیدیم، درباره نوت‌ها روی سنتور و جایگاهشون روی خطوط حامل کار کردیم. حتما اگر که جلسات قبل رو ندیدید برید ببینید، چون که مهمه که تسلط کافی روی این نکات پایه‌ای در واقع داشته باشید. پس 5 جلسه قبل رو ببینید، نکات رو یادداشت کنید و تمرین کنید و حفظ کنید تا بتونیم جلسات بعد رو بهتر پشت سر بذاریم. خب، این جلسه میخوایم چند تا تمرین جدید رو با هم دیگه انجام بدیم. اولین تمرینی که میخوایم کار کنیم 4/4 هست. درباره 4/4 توی جلسات قبل توضیح دادیم، گفتیم که 4/4 یعنی 4 تا سیاه یا معادل 4 تا سیاه در یک میزان. شمارش این درس میشه 1, 2, 3, 4 و بهتره که یا باهاش حتما بشمارید یا از مترونوم استفاده کنید. سرعت این درس سیاه مساوی با 48 هست که توی جلسه قبل بود که توضیح دادیم که چجوری از مترونوم استفاده کنید و با مترونوم درس رو اجرا کنید. توی این درس ما سکوت سیاه رو داریم که جلسات قبل داشتیم، ولی حواستون باشه که یک ضربی که سکوت سیاه داره رو به اندازه کافی بکشید. زود نباشه، دیر نباشه، عجله نکنید. و یه نکته ای که توضیح دادم داخل جلسه قبل درباره می و فای زرد و سفید و پشت خرک که چجوری باید بفهمیم هشتم و نهم یا اول و دوم بزنیم، که اینجا ما یکی از مثالهاشو داریم. توی خط سوم میزان اول نوت می داریم که علامت کرون کنارش گذاشته. این رو حتما یادتون باشه که باید خرک اول سیمهای سفید رو بزنید. پس می خط سوم میزان اول برای میمون، می روی خط اول حامل کرون گذاشته و این می رو باید خرک اول سیمهای سفید اجرا کنید. اولین درس این جلسه رو با شمارش اجرا می کنم، شما هم حتما باش بشمارید. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 خب، درس بعدی که میخوایم با هم دیگه تمرین کنیم یه تمرین خیلی خوب هست برای دست چپ. خب بیشتر مردم دست راست هستن و خب مضراب زدن و مضراب گرفتن برای دست راست براشون راحت تر نسبت به دست چپ، ولی مهم اینه که توی سنتور قدرت دست راست و چپ با هم دیگه برابر باشه و توانایی دست راست و چپ با هم دیگه برابر باشه. به خاطر همین این تمرین خیلی خوبه که از همین ابتدا شما دست چپتون رو تقویت کنید، هم از لحاظ قدرت هم از لحاظ کنترل. این درس 3/4 هست. همونجور که توی جلسات قبل گفتیم عدد بالا نشان دهنده تعداد هست. اینجا که 3 هست پس 3 تا، 4 هم که همون جور مثل قبل هست 3 تا سیاه یا معادل 3 تا سیاه در یک میزان داریم توی این قطعه. پس 3 ضربی هست، 3 ضربی ساده، شمارش میشه 1, 2, 3 1, 2, 3 این درس سرعتش سیاه مساوی با 56 هست.
جلسه قبل درباره مترونوم صحبت کردیم، کار باهاش رو گفتیم. برای اینکه این درس رو بتونید با مترونوم بزنید، تعداد رو فقط روی 3 بذارید و مثل قبل میتونید تنظیم کنید و باهاش کار کنید. پس حتما حتما این درس رو یا با مترونوم تمرین کنید یا بشمارید و بزنید. این درس هم برای تقویت دست چپ هست. با شماره شجراش میکنه. 1 2 3 کار کنیم قطعه در افشاری هست. فکر کنم توی جلسات قبل درباره اون علامت سیمانند گفتیم که یعنی همون 4-4، یعنی 4 تا سیاه یا معادل 4 تا سیاه در یک میزان. 4 ضربی هست و شمارش میشه 1 2 3 4. این قطعه حتما حتما با مترونوم بزنید یا بشمارید. ترکیبی هست که نوت‌های سیاه، سفید و گرد هست و اگر که خواستید با مترونوم تمرین کنید، سرعت این قطعه سیاه مساوی با 60 هست و گفتیم چجوری باید مترونوم رو تنظیم کنیم و باش بزنیم. اگر نخواستید با مترونوم بزنید میتونید بشمارید، ولی حتما حتما حواستون باشه کشش نوت‌ها دقیق باشه. نکته دیگه‌ای که داخل این قطعه باید توجه کنید تکرارهاش هست. تکرارهای دولا خطی رو بهتون گفتم چه جوری هست، مثل پرانتز عمل میکنن و چیزی که بین این دوتا هست رو باید دوبار تکرار کنید. ولی تکرار دولا خطی خط اولی که تو این قطعه اومده دیگه فقط یه دونه هست و دیگه ابتدا نداره و این تکرار رو باید از اول تکرار کنید. پس در واقع این قطعه باید خط اولش رو دوبار تکرار کنید و دو خط بعدی رو هم باید دوبار تکرار کنید. خب جلسه ششممون هم تموم شد.
امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما نکته ها رو یادداشت کنید و تمریناتی که این جلسه با همدیگه کار کردیم رو تمرین کنید تا بتونیم جلسات خوبی رو با همدیگه پشت سر بذاریم. قبل از اینکه خدافظی کنم، کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو بتونید ببینید. بدرود.